عزیزای دل، حالتون چطوره؟ خوبید؟ ممنونم که اومدید به پیج مدیا شما رو خیلی دوست داره و دوست داره شما رو تونتون شاد کنه. با یه ویدیو و یک انرژی خوانی دیگه اومدم که همتون عاشقشه و خوشحال میشید، دوست دارید، از من خواستید تو ایمیل ها، کامنت ها، عناصر چارگانه، عناصری که به همتون مربوط میشه و با کارتای اوراکل، کائنات و پاسور، یعنی دیگه حسابی و تکمیل براتون میخوام فال بگیرم. ممنون از کامنت های زیبا، جذاب و انرژی دهندتون. انقدر حال میکنم این کامنتاتون رو میبینم که حد و حساب نداره. لذت الهی به کام شما عزیزان دلم. خوشحالم در خدمتتون هستم. بچه ها 4 تا فنجان زیبای قهوه براتون آماده شده به عنوان 4 عنصر. تک تک به نیت شما میل میشه، برگردونده میشه و بعد برای تک تک ماها هم کارتای کاری، مالی، احساسی و هر گونه نیتی که دارید در خدمتتون هستم و مدیا براتون انجام میده. فقط حال خوب رو بیا با هم تقسیم کنیم، این انرژی خوانی رو تقسیم کنیم، حال خوب به هم بدیم برای اینکه به حاجات و برنامه‌های قشنگمون دو طرف برسیم. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره عزیزای دل. قربونتون برم. اولین عنصر عالی خودمون آتش، فروردینی ها، مردادی ها، آذری های قشنگ. بچه ها نیت کنید 3 عنصر، 3 ماه، فروردین، مرداد، آذر، همتون هم حفظید و میدونید که چه حال و هوایی دارید. متوجه چی میگم؟ خب بچه ها من به نیتتون خوردم، نیت بفرمایید. به به جاتون خالیه. خب انشالله که اتفاقهای خوب، فروردینی عزیز، مردادی قشنگم، آذری زیبام، نیت کنید عزیزه که به نام یزدان پاک ما انرژی های خوبمون رو منتقل میکنیم به شما. خب شروع میکنیم از فروردینی قشنگم. گرفتاریت حل میشه، دستت یه ذره بسته است. نه اینکه بگم پولی وجود نداره، نه، پول وجود داره ولی بلوک است. از جای مختلف میخوای ولی بدقولی بسیاره. یک امضا داری خیلی قشنگه، امضایی که با آقایی هستش که سین لام ر تو اسمشه، حتما پیگیرش باش. اتفاقای قشنگ برات دایر میفته. شما عادت داری انگار راه میری دستاتم پشتت حرکت میکنی و میزنی، قفلش میکنی، در فکر هستی. این نماد یعنی نشون میده که عزیز دلم مغزت، فکرت بسیار درگیره ولی حل شدنیه. بیشتر به پول، ثروت فکر میکنی، یه معامله هم داری، نگرانی اون معامله رو داری ولی انجام شه. امسال سال خرگوش بود واسه، مطمئن باش حال خوب تا آخر اسفند خواهی گرفت، چون جهش های خرگوش رو برات میبینم عزیز دلم. میریم سراغ مرداد ماهی عزیزم. مرداد ماهی قشنگم دارم برات میبینم، عشق برات میاد، یک عشقی که خیلی قشنگه، چون اینجا قلب سفید برات میبینم. دری برات باز میشه، حال خوب داده میشه، بهت بد شده، نگران نباش. شما پله های ترقی رو میرید بالا، حال خوب میگیرید از فردی که هیر جیمی داره و دال داره. حالا تو اسمش یا فامیلیش خبر خوش میشنوی. رضا کیه یا علی؟ یه مقدار صدای غم و ناراحتیش رو خواهی شنید عزیز دلم. آذری قشنگم، غمگین نباش. در تکاپوی این هستی که یک کاری رو به اتمام برسونی. وارد یک حیطه کاری جدید شدی. از خانم یا آقایی که نمیدونم میم داره، دال داره، خوشحالی داری عزیز دلم، برات دارم میبینم. وارد و رهسپار یک کار جدید، یک عرصه جدید. این عرصه جدید خیلی حال خوب بهت میده. فرد مریضی داری در خانواده، مراقبت کن یا برو حتما ببینش. خانمی که سین داره برات اصلا خوب نیستش عزیز دلم، یه مقدار مراقبه کن. الله خیلی یارته، حال خوب بهت میده زیبای من. عدد 1 و 3 هم خیلی خوشحالی داری عزیزای دل.
برای شما 3 ماه دارم میبینم یک دوربین شما رو رصد میکنه، دهنی منفی بازه براتون، اما به نزدیکترین زمان که همین آخر امساله، همین نفسهای آخر سال هستش، شیر آبی براتون باز میشه و شفافیت و زیبایی زندگیتون رو فرا میگیره. یه راه امامزاده هم براتون دارم میبینم، خیلی قشنگ خوبه. یه خانومی تو این راه براتون خیلی دعا میکنه. در واقع میتونم بگم دعاگو داری، حالا میتونه مادر باشه، خواهر باشه، نمیدونم، حالا هر کی که هستش خیلی جلوش سفیده و دعاهاش اجابت میشه. خیلی شانس داری ماشاءالله. مردادی خودت اینقدر غمگین نبین عزیز دلم. رهسپاری یه کار جدید و حال خوب عشقی خواهی شد، نگران نباش. شما 3 ماه، این ماه براتون بهترین ماهه. کسایی هم که ببین کار دادگاهی داره، مخصوصا آذر ماهی و فروردین بیشتر دارم میبینم، جلوشون روشنی و جوابهای خوب و روشنی رو از دادگاه خواهی گرفت. خب عزیزای دل، میریم سراغ کارتاتون. خب فروردینی قشنگی هم نیت کن عزیزم. این کارا بچه، این کارتا تطهیر شده، پاک شده، بر زده شده، ولی به خاطر احترام به شخصیت شما عزیزان حتما این اتفاق دوباره میفته بچه ها. خب ببینیم کائنات چی میگه بهتون. بحبه فروردینی گلم. یه کارتم براتون توی پاستون میگشتیم. فروردینی قشنگم. یه مقدار الان ناراحتی، یه مقدار حساب کتابت قاطی پاتی شده، یعنی یه تصوراتی داشتی، یک برای خودت یک برنامه‌هایی رو ساخته بودی، یه حال هوایی داشتی، یه مقدار به بنبست خورده، ولی نگران نباش. در این آستانه، در این کار یک آقایی دستتو میگیره بلند میشه، حالا راهکار بهت نشون میده، راهبرد داره، نمیدونم، یه حال خوب بهت میده در واقع. عزیزم ببین از کائنات غافل نشو، مایوس نباش، ناامید نباش. تو اتصالت خوبه، حاجتاتو گرفتی، بلفور به یه حال خوب گرفتی، دوباره همون فقط تعهدات کائناتی تو یادت نره، نظر و نظوراتی که انجام میدی رو حتما انجام بده. من الان برای کارت عشقیتم یه مقدار کدورت و سنگینی میبینم عزیز دلم. رک بگم من در این کارت ها یه مقدار فروردینی قشنگم برای سنگینی میبینم. یا اگر شما پارتنر داری، حالا خانوم آقای فرقی نمیکنه، طرف مقابل یه کاری رو متاسفانه انجام داده، حالا شاید رفته یه کار رو بهینه کنه ها، ولی یه مقدار شما رو گیر و گور انداخته. حواس بده این سنگینی رو با فنگشویی و پاکسازی درونتون رد کنی. همون چهارشنبه با نمک خودتون رو لطفا، نمک دریا، حتما به مدت 3 وعده خودتون رو پاکسازی کنید عزیز دل من. نگران نباش، آیندت خیلی خوب و قشنگه و رتق و فتح میشه. خب بریم برای مردادی عزیزم. مردادی قشنگم نیت کن، ببینیم چگونه است عزیز دلم. کاری مالیتون ببینیم چه اتفاقایی میفته. خب ببینیم کائنات چی میگه. ماشاءالله مردادی ماشاءالله خوش شانسه، با اینکه گرفتاره. به به، دیگه حرفی برای گفتن نمیمونه عزیز دلم. افراد زیادی میان تو زندگیت میرن، اینقدر ساده بازی در نیار، به هر کی اعتماد نکن، سفره زندگیت رو ننداز. بارها گفتم یه تکس بهت میرسه فوق العاده زندگیت رو از این رو به اون رو میکنه. حال خوب، یعنی یک حال خوب. خواهش میکنم که افرادی رو که مردادی عزیز اطرافت هستن علکشون کن. زیاد برات بعضیشون خوب نیستن. شاید خودت هم میدونی مثلا طرف ناکاره، هیله‌گره، مکاره، ولی باز نمیدونم چرا رهاش نمیکنی. یه حالتی ارتباط داری، باید بمونی باش. نه این کارو نکن.
ببین اینا افراد سمی هستن، خارجشون کن، خودت توانمندی. کائنات خیلی دوستت دارن، خیلی فرشته های نگهبان مراقبتت میکنن، به خاطر اینکه دل قشنگی داری، خیلی آدم خوبی هستی، دست به خیری، دعاگو داری از خانواده، پدر، مادر، اطرافیان، کسانی که بهشون رزق، معیشت، خیری رسوندی خیلی دعاگوتن. همش دستشون به چی هستش؟ قنوت عزیز دلم. علاوه عشقی هم لاف میتره کنی، کسی رو که دوست داری مشاهده میکنی، دیدار عشقی داری، حال خوب، پیغام، پیام، بوس، ماچره. 100%. اگر هم این اتفاق نیفتاده به زودی برات میافته، اصلا نگران نباش. کارتات بسیار قشنگ بود عزیز دلم، خیلی عالی بود. میریم سراغ آذری قشنگم. آذری قشنگ با پشتکار من نیت کن عزیز دلم. به به، همش در تلاشی دل بندم. کارتاش قشنگ برات ریخت، معلومه خیلی با خدایی و خیلی اتصال داری. بله مدیا و حرفای مدیا شک نکنم. به نامی یزدان پاک. به به. خب آذری قشنگم، ناراحتی، یه موضوعی ناراحته، بدو کردی به یه نقطه عطفایی رسیدی، ولی خب دلتو شاد نکرده. یه داشته‌هایی رو دور خودت جمع کردی، به یه سری نقطه ها رسیدی، یعنی یه سری چاله ها رو پر کردی، یه سری هم مونده. در واقع تلاشت بی ثمر نبوده، حال خوب دادی به حال خودت، اما باز راضی نیستی از خودت، بیشتر از اینها میخوای. عبادت، اتصالت فوق‌العاده است، فوق‌العاده، یعنی اصلا نمیتونم راجبش چیزی بگم. حتی درخششاشو تو لابلای زندگی دیدی، به مو رسیده ولی پاره نشده. یه ارث کلام برات افتاده فوق‌العاده، ولی الان قابل دسترسی نیست. آذری قشنگم صبر کن، برات افتاده. لحاظ عشقی مسدودی، ناراحتی، یعنی دست به هر چیزی میزنه اون عشقی برات کاشته نمیشه. یا لحاظ عشقی یا کاتی یا شانس نداری، به هر کی خوبی کردی در این لاین بهت وفاداری نکرده، متاسفانه از پشت بهت خنجر زده و یا حالت طلبکارانه بوده. ولی نگران نباش، تو پشتکارت فوق‌العاده است، گردونه زندگیت رو همینطوری میچرخونی، در حال گردشه و به در و گوهر و ثروت کلانی خواهد رسید. خودت تنهایی با نیروی خودت و با شهود خودت. عالی عالی عالی، کارتات فوق‌العاده بود، فوق‌العاده ها، عالی. من همیشه به آذر ماهی‌ها قبطه میخورم، اینقدر لایک دارم. خب عزیزای دلم، گروه آتش، عنصر آتش، لایک یادت نره، کامنت، سابسکرایب. امیدوارم راضی باشید، حتما برام تو کامنت بنویسید بچهای گلم. خب میریم سراغ آبهای عزیزمون. ایشالا دلتون مثل آب شفاف و روان و زلال باشه. فنجون رو برمیگردونیم. نیت کنید بچهای خوشگلم. تیر ماهی زیبا، آبان ماهی خوشقلب و محکم، اسفند ماهی صبور. نیت کن. به نام یزدان پاک. انشالله که اتفاقهای زیبا. بچه ها جاتون خالیه، این قهوه خورده میشه. باور کنید من قبل از اینکه بیام صحنه ویدیو 1 ساعت خودم پاکسازی و روانگردانی میکنم که حال خوب به انرژی رو به شما انتقال بدم تا اون اتفاقای زیبا براتون 100% بیفته. تیر ماهی عزیزم، تیر ماهی قشنگم، منتظر یه رتبه باش، چه در بخش خصوصی چه در بخش دولتی. یک اتفاق بسیار زیبا برات میفته. دنبال یه پول گنده از طریق وام این امضا برات انجام میشه. فردی که اسم امامی داره، آقای خیلی حامی خوبیه برات، قدمی برات برمیداره زیبای من. اتصال، کسایی که سینگلن، پا قدم جدید، لایک داره، دیدن، دیدار عشقی فوق‌العاده، یا کسی که کات کرده برگشته 100%. خیلی دست به دامن و قنوت خدایی که این اتفاق زیبا برات میفته. تصمیم داری یه چیز بزرگ بخری، این چیز بزرگ رو میخری ولی با یاری کسی دیگه، تنها خودت
نمیتونی عزیز دلم. همیار میخوای، همراه میخوای، ولی همزاد خوبی داری، جفت روحی خوبی داری، یعنی عالی دعات میکنه. میتونم بگم مثبت مثبت مثبت. آبان ماهی عزیز دلم، اگه بیماری رنج میبری، دکتر دوا برات افتاده، موقتی عزیزم، نگران نباش. مریض دارید، بهش میرسی، خدا خیرت بده، حال خوب میدی، حال خوب میگیری، نگران نباش. تو هم از نظر پارتنر یه مقدار کمشانس هستی عزیز دل من، یه ذره قدی و به قول معروف لجبازم هستی. در عرصه بالا همیشه پریدی و دوست داشتی صندلی بالا رو داشته باشه. این اتفاق قشنگ میفته. آقایی که سین داره، خبر بسیار خوشحالی میشنوی. مواظب باش با خانمی هم درگیر نشی، من و تویی به وجود نیاد، دلگیری ناراحتی از دست خانمی، ولی مراقبت کن که عزیز دلم اتفاق ناگواری بین شما نباشه. تو خانوادات هم یک ذره آبهای ناروان هستش، انشالله که به خیری و خوشی اتفاق میفته. مریضتون هم خوب میشه، اصلا نگران نباشید. احتیاج به دوا دکتر داره اینه، ولی خودت یه مقدار دوران نقاهت به قول ما داری میگذرونی عزیز دلم. خب اسفند ماهی ما هم، اسفند ماهی صبور دلم، مستحصل هستی بین دو راهی. میخوای ببینی این کار رو انجام بدی یا این کار، پیشنهاد کاری، پلی بک کردی به عشق قدیمی خوده. نمیدونم کسی که مثلا سالها یا ماهای گذشته بودی، باز نشستی دور زدی، دیدی اون بهترین عشق بوده، بهترین شخص بوده، بهش فکر کردی، رویا پروری کردی، حتی شاید خودتو نزدیک به یک تماس، تلفن، تکست کردی، متوجه. ولی فکر میکنم این کارو نکن اول از همه، چون اگر فاصله زیاد بوده و دیگه فکر میکنم برگشتی وجود نداره، یک پشت کردن به همه. خودتو کوچیک نکن، ناراحت نکن، متوجه چی میگم؟ برات راه خدا باز میشه، نگران نباش. الان یه حاله سیاه دورت بسته، یه داخل یک حصار هستی افتاده. ببین اسفند ماهی عزیز، اینو من بهت بگم چون اینجا افتاده. ببین تو خودت نرفتی دعا جادو بیاری، خب، ولی تو خانواده یا اطرافت یا کسایی که تو حیطه خانوادگی میرن میان، اینها دعا دارن و سنگینی نیست. متاسفانه رو شما رسوخ کرده، چون من میبینم در این حالت باز میگردی میبینی هیچی نداری، هیچ کاری نکردی، پیشرفته. کسای دیگر با خودت قیاس میکنی. این کار نکن. تو خیلی آپشنای خوب داری، خیلی علاوه سوادی، سیستمی، دارم بهت میگم عقلانی، اخلاقی فوق‌العاده خوب هستی. کسایی هم که سیگار دارن لطفا سیگارشون رو بذارن کنار، چون این سیگار بهتون آسیب میرسه و باعث ریاهای سیاه براتون شده، شما رو در سرازیری میندازتتون توی چاله چوله افتاده. تصمیم به مهاجرت فعلا بسته شده، نمیتونم اینو بهت بگم عزیز دلم، ولی پرچم زندگی برافراشته میشه. این پرچم از گذاره گذشته است، متوجه چی میگم؟ تلاش میکنی و داری تونل میزنی برای یه کاری، این کارت انجام میشه، سفید افتاده. تو چون تلاشگری، تنبل نیستی، نمیتونم بگم. شاید یه سری مسائل میاد تنبلی کنی، ولی به یه نقطه میرسی قیام میکنی، راهکارهای مختلف رو انتخاب میکنی و امتحان. دیدار عشقم برات افتاده عزیز دلم، با سختی خیلی برای این دیدار داری تلاش میکنی، انشالله اتفاق زیبا. کسایی که 3 ماه پارتنر قهرن در داخل پارچه و کاغذ دارم میبینم، بچه ها دوباره برگشته، بینتون سفیده، نگران نباشید، ولی هر کدومتون رقیب دارید عزیزای دلم، حواس بدید، مراقبت کنید، انشالله که اتفاقای زیبا. بریم سراغ کارتاتون خوشگلم. تیر ماهی زیبا، نیت کن عزیز دلم به نام یزدان پاک. ببینیم کاری مالی چیه، چه برنامه‌ای براتون میفته. به به، خب خوشم میاد ازت، نمیذاری حقت متضرر بشه. به به. خب ببین کائنات چی میگه، عشقی چی میگه. به به، نیت با خوشگلم. بله عزیزم، به زودی به زودی به زودی، شاید تا آخر همین مهر ماه، شاید تا اوایل ماه جدید، گشایشی بسیار بزرگ برات افتاده.
مالت که متضرر شده بودی یا میخواست حق و ناحق بشه به خودت عودت داده میشه. اصلا نگران نباش. پس مالی رو از دست نمیده. اصلا مکدر نباش. شانس فعلا با توی تیر ماهی قشنگم. امضای بسیار قشنگی داری. اون مالی که تو قهوه بهت گفتم دنبالش هستی، اون مال برات میفته توی دامنت. اصلا نگران نباش عزیز دلم. چقدر ذکر میگی، مخصوصا جدیدن انگار مشکل عشقی داری، مالی داری، متصل، فقط فکر کردی دیگه فقط خدایی، همه درا رو رفتی ولی باز آخر به خدا رسیدی. از کار میگی، تسبیح میگی، ذکر میگی و یه کارهای معنوی روحانی انجام میدی، مدیتیشن انجام میدی، نمیدونم شمترابی، همین کارهایی که به قول معروف پاکسازی و فنگشوییه. عالی بوده واسط، نتایج عدیده داشته، ادامه بده، چون من دارم بهت میگم چیه، به دستت میرسه و حال خوب بهت میده. نگران عشقم که دیگه اصلا نگو، 100% لاو میترکونی، دیدار داری، اصلا یه چیزی بهت میگم، تک نمیمونی. اگه رفته برمیگردی، کسایی که سینگل بودن و پارتنر قهر بوده، اگرم که هستش یه دیدار عشقی جدید جذاب به فوریت داری. اصلا شک نکن. انشالله که بهت خوش بگذره عزیز دلم و حال خوب نصیبتون بشه. خب میریم سراغ آبان ماهی قشنگم. آبان ماهی زیبای من، نیت کن. خیلی خوب. ببینیم کائنات چی میگه عزیز دلم. به به. آبان ماهی قشنگم، خیلی داری تلاش میکنی. اشاره که خدا یار و پناهت باشه. ببینیم اندازش. به به. آبان ماهی قشنگم، تاست میشینه، موفق میشی. دنبال یه کاری گرفتی، حتما 100% موفقیت داری. شک نکن عزیز دلم. دشمن داری، چه دشمنی، رقیب داری، ولی تو نیزه در گلوش میکنی. یعنی اونو میکشی و زیر پات میندازی با تلاش هایی که میکنی، با حال خوبی که به خودت میدی. ارتباطت بسیار 100%. خیلی عالی. از دست داده ای داری، فوت شده اینجا میبینم. نه اینکه بگم پارتنرت جدا شده، نه. اینجا دست داده داری، فوت شده داری. اون فوت شده همواره یادته، تو هم همیشه یادشی. شاید خواباش هم میبینی ولی به هیچ کس نمیگی، پنهان میکنی. برات نوری درخشش میکنه، معجزه نورانی در زندگیت میفته. کائنات همیشه باهاتن، شک نکن. خودت اعتقاداتت فوق العاده است، شدید، اصلا مولایی درزش نمیره. بنابراین حال خوب تا آخر این سال نصیبت میشه 100%. یه نکته، الان غیر از کسایی که علاوه عشقی میگم به فکر عشق هستی، شاید افسوس یه سری چیزا در مدار عشق میخوری، بیشتر به فکر پول هستی. من دارم میگم تا آخر امسال پول میترکه براتون، از جای مختلف میاد. امضاهای دفترخونه‌ای براتون دارم، امضاهای رسمی دارم براتون میگم. کسایی هم که در آستانه ازدواج هستن، آبان ماهی قشنگم، 100% این اتفاق زیبا در 2 وعده براتون میفته. مبارکتون باشه. ایشالله که اتفاقهای زیبا براتونه، چون تو لایقش هستی آبان ماهی و پشتکار داری عزیز دلم، فوق العاده. اسفند ماهی صبور خودم، نیت کن عزیز دلم. ببینیم اتفاقهای کاری مالی چطوریه نازنین. به عالی. خدا رو شکر شهودتو بردی بالا، الحمدلله رب العالمین. به قلبت قشنگ عزیزم، صبوری، ساکتی. عشق چی میگه؟ خب عزیز دلم، اولا از حصار و بغض وجودی خودت خارج میشی. شاید خیلی تنها گرایی میکنی، عزلت نشینی، گوشه اتاق با آهنگ، تنها بودن در کف خودت، پشت ماشین، فقط مثلا تنها تراپی میکنی. ولی یه اتفاق میفته، تا از این حال خارج میشی. به کمک تو نیاز دارن. یک فرد مریض دارید، متاسفانه میتونم بگم که تا لب مرگم میره ولی برمیگرده. قصه نخور. این از اقوام خانوادته عزیز دل من. از اون حصار در میاد. احتیاج به یه فرد داری، همدم داری. یه شکست عشقی برات افتاده، پلی بک نکن به نظر من.
فکر یک زندگی جدید و پای جدید باش. برات افتاده، خدا کردی، اشک ریختی، تبدیل به شادی میشه. نگران نباش، برات یس افتاده. یعنی چی؟ یعنی تو دست به هر کاری بخوای بزنی عالیه، بله انجام بده، ریسک پذیر باش. اگه کاری داری، مالی داری، میخوای اقدام میکنی، انجام میشه. ببین من الان برای تو یه مال بلوکه شده میبینم، مالی میبینم که به دستت نمیرسه و تو نمیتونی، انگار پشت شیشه ویترینه، ولی یه اتفاق میفته، یه روند قانونی طی میشه، اون پول به دستت میرسه. اصلا نگران نباش. من آینده‌ت زیبا میبینم، چون سرپایی، توانمندی، میتونی از پس خودت در بیای. خب یک غروری هم داری، روی اون غرورت قرار داری، حرف دیگران رو نمیخوای به جون خودت بخری، برات سنگین تموم میشه، رو پای خودت هستی. آفرین. یه سفر خارجی هم برات میبینم عزیز دلم، برو حالشو ببر. حالا یا برای انجام کاریه یا به قول معروف برای صفاسیتیه. برو حتما این اتفاق بیفته. تو عشقی مقدار حقیقتا شانس نداری تو پارتنرت، ولی این ندا رو بهت بدم، این قول بهت بدم، فردی که از همزاد خودته و تو رو درک میکنه نصیبت میشه. باور کن مدیا راست میگه. شخصی که تو خیلی تلاش کردی و کوشش کردی، فردی میاد تو زندگیت، حال خوب بهت میده، فرکانساش با تو خیلیه، یعنی 100% شاید نباشه، 80% با تو همگونه، با هم هملاین هستی. انشالله نصیبت باشه عزیز دلم. کارتات زیبا بود، ناامید نباش، بغض نکن، فقط بلند شو و قیام کن، چون آیندت بسیار زیباست. خب آب قشنگ من، تیر آبان اسفند. اگه خوشتون اومد لایک، سابسکرایب و شیر کنید، کامنت بذارید و حال خودتون رو به من بگید. یادتون نره ایشالا اتفاقای زیبا. بریم سراغ خاک عزیز، عنصر خاک، اردیبهشتی عزیز صبورم، شهریوریای کم حرف خودمون، دیماییای با حجب و حیای خودمون. خب به نام یزدان پاک ما قهوهشون رو میل میکنیم. انشالله دلتون مثل این فنجون سبز و رنگی و با نشاط باشه، مثل درختای مشجر. نیت کنید عزیزای دلم. مدیا براتون خورد. به نام یزدان پاک نیت کنید خوشگلای من، انشالله اتفاقهای قشنگ. خب عزیز دلم، به به، اول از همه بگم که شما ستا اردیبهشت، شهریور، دی چقدر بطنتون قشنگه، خیلی دعاگو دارید. میدونی چرا؟ چون خیلی دست به خیری، چقدر قشنگ افتاده براتون. اصلا یه چیز ربانی، یه چیز عرفانی فوق‌العاده جذاب براتون افتاده، خیلی قشنگ. کسی دائما تو حالت قنوت شما رو دعا میکنه. لامصبا چه کار خیلی انجام دادی، چی دست به خیری. دست مریضا دستتون درد نکنه، ایشالا که خدا یارتون باشه و عوضتون خدا بده. میریم سراغ اردیبهشت ماهی قشنگم. این خیلی قشنگ بود، دلم نیامد بهتون میگم. اردیبهشتی قشنگم تا 5 وعده دیگه یه اتفاق مالی خیلی قشنگ میفته. بابا برای یه ملک اینقدر هرس نخور، اینقدر جوش نخور، مواظب سلامتی خودت باش. چشم خیلی تو زندگیته اردیبهشتی قشنگم. نیت کن همیشه، سعی کن کاراتو به هر کس نگو. دائما به تو گفتم، بهت هشدار دادم کارات پنهانی انجام بده. حتی بچه‌هاتم تو چشم هستن. دائما اسم اندوز کن، آیت کرسی بخون و خودت رو تو محفوظات قرار بده. برای یک معامله خیلی نگرانی، اصلا نگران نباش، اون حال خوب بهت داده میشه. خودت از حالت معذرت میخوام سینه به پایین یه مقدار ناراحتی داری، حالا قفسه سینه است، شکمت، در ناحیه تناسلیه، نمیدونم پاهاست، یک ناراحتی داری، حتما برو دکتر، دست کم نگیر. این اتفاق زیبا نزار حل شدنیه، نزار یه سوزن کوچولو، یه حفره کوچولو تبدیل به یک دهنه بزرگ بشه. زخم نزار بیشتر بشه، در همونجا در نطفه‌اش خفه کن. شهریوری زیبای من، فکر مال اندوزی، یه معامله‌ای، یک مالی به پشت خودت بیاندازی، یک سندی رو امضا کنی. این اتفاق زیبا در اواخر سال نرسیده برات انجام میشه. یعنی میتونم بهت قویاً بگم یک امضای دفترخونه‌ای داری، خیلی خوب و قشنگ. این انقدر
در زندگیتون نقش و تاثیر داره که حد نداره این انسان. عده‌ایتون در حالت مهاجرت هستید، یه میخوای مهاجرت کنید، سفر خارجی براتون میبینم، از اجتنام خوشحالی دارید، خیلی حال خوب. پدر یا مادرتون یک ذره حال نداره، ازش مراقبت کنید عزیزای دل. پول قابل توجهی ماشاءالله صفر نمیشه، از این ور ریخته میشه، از اون ور خرج میشه، ولی همیشه الحمدلله یه تتمه تو کارتتون پول هستش. پسنداز خوبی براتون افتاده، فوق العاده، خیلی زیبا و قشنگ. از دست یه خانم و آقا خیلی هرس میخورید ولی اهمیت ندید، فکر سلامتی خودتون باشه. دی ماهی عزیزم، نازنینم، یک تلفن خیلی خوشحالت میکنه. خانومی یا آقای مریض در منزله، مراقبت کنید ازش یا حالش رو احوال پرسی میکنید. شما خیلی نگرانید، خیلی دچار اضطراب استرس هستید. دی ماهی قشنگم، تا 9 وعده دیگه، 6 الی 9 وعده دیگه مشکل خانوادگی شما حل خواهد شد. اشک میریزی، اشکایت رو برای یک نفر از دست داده هستش افتاده، تبدیل به شادی میشه. عزیز دل من، اگر فوتی داری، از دست داده ای داری، حتما خیرات مبرات و براش به قول معروف یک فاتحه بخون، همیشه به یادش هستی و این کار رو انجام ده. گشایش در منزلت میفته. دی ماهی قشنگم، اگر از حیوانی هم در منزل نگهداری میکنید بیشتر مراقبش باشید. متوجه چی میگم؟ یه مقدار تنظیمات رو رعایت کنید. میخواید کاری رو انجام بدید، فعلا بسته است، صبر کن، مثل سرمایه گذاری، مثل خرید، یه مقدار صبر کن، زمان بهت نداده. متوجه چی میگم؟ نگران یک مهرمایی هم هستی. دی ماهی قشنگم، نمیدونم دی مهرماییت کیه، ولی یه مقدار دعاش کردی و حال خوب براش انتقال میدی. عزیز دلم، دشمن داری، تو چشم هستی ولی هیچ کاری برات نمیتونه بکنه. خب بریم سراغ عزیز دلم. خب بچه ها بریم سراغ کارتتون. اردیبهشتی قشنگم، نیت کن نازنین، من یه بار براتون مجددا بزنم تا حال خوب بهتون داده بشه. خب به به چه زیبا، ببینیم کائنات چی میگه زیبایی من. به به اینم خیلی قشنگه. شما نون قلبتون میخوری اردیبهشتی قشنگم. خب مشکل عدیده‌ای داری اردیبهشتی قشنگم، تو خودتی خیلی یه مقدار جمع جور شدی، یه مقدار حالت اون اسم بدر رو نمیخوام بگم افسردگی، ولی یه ذره درونگرا شدی. بیماری ولی بیماری قابل حله، اصلا سخت نگیر. برای فرزندات اگه فرزند داری اتفاقای فوق‌العاده، چون به فکر همه اون هستی. زندگیت اخبار قشنگی به زودی، یعنی میتونم بگم تا آذر یه تغییر تحولاتی تو زندگیت میشه. از خانوادت یه مقدار ناراحت هستی اردیبهشتی قشنگم، ولی به دل نگیر، این مشکل حل میشه. دوباره در یک جمع آنها رو خواهی دید. رزق و روزی و به قول معروف پر به وارد زندگیت میشه. معیشت عالیه، رزق روزیت هم فوق العاده، نعمت فراوانی وارد زندگی میشه، شک نکن. خیلی قشنگ، خیلی خدا میکنی، به شهودت اعتماد به نفست ببر بالا، ارتعاشت ببر بالا. یک ذره ضعیف عمل میکنه علاوه درونی، ترسون و لرزون. چرا این کارو کنی؟ چرا این کارو نکنی؟ یه مقدار گفتم یه مقدار حرز دهان داشته باش. اتفاقایی که در منزل، در خانه برای فرزندان میفته نگو. متوجه یک مسافرت و یک زیارت برات افتاده، فوق‌العاده حالت خوب میکنه. نگران یک جابجایی، یه ملک، زمین، ویلا، خانه و حتی یه ماشین هستی، اینا چیزای سندی برات اتفاق خوب میفته. نقل قول هستی. یه کار دادگاهی هم دارم برات میبینم. این دادگاه تا آخر امسال، ببین صداش خیلی ضعیفه، کوچولو میاد جلو، یعنی گام به گام یک دفعه کار تموم نمیشه. این پروسه قدیمی بوده، میاد باید سنوات و زمان خودش رو بگذرونه. علاوه عشقی قطع و وصل داری، شیرونی به قول معروف گرم و سرد داری، این اتفاق افتاده، جدا نشدنی. ولی
اینو جدا دارم میگم. گرم میشه، سرد میشه، قطع میشه، وصل میشه، ولی جدا نشدنی. چون قلبت بسیار زیبا و گرمه. خیلی ایثارگر افتادی عزیز دلم. انشالله موفق و خوشبخت و سلامت باشی. مواظب سلامتی خودت هم باش عزیز دلم. میریم سراغ شهریوری گلم. نیت کن عزیز دلم. انشالله اتفاقای زیبا. به به. چه جالب افتاده واسهتون. شهریوری قشنگم. ببینیم عشق چی میگه واسهت. شهریوری قشنگم. انگار میخوای تایمت از دست ندی. از تک تک ساعات میخوای حداکثر استفاده رو کنی. حالا کلاس بری، نمیدونم برنامه‌هاتو بشینی، چون هدفی رو برگزیدی. دیگه نمیخوای کوتاه بیای. تمام نیرو قواتو تهیه کردی، پر و پیمون کردی، میخوای بری جلو. این اتفاق قشنگه میفته و میفته. تو در هر لاینی، حالا کلاس، دانشگاه، درس، خروج، مهاجرت، هرچیه موفق میشی. تایمت از دست نمیدی. یعنی بهینه از تایمت استفاده میکنی و موفق هم میشی. ببین برای چی افتاده. فرش قرمز جلوت پهن میکنن. یعنی یه حال خوب. میری بالاها. احترام، عزت، دلا شدن، تعظیم در مقابله. به جاهایی که دوست داری و رویات بوده. برنامه‌ریزی که کردی. 100%. البته اسپانسر داری، حامی داری. تنها نیستی. حالا شاید بعضیاتون تنها باشید و به قول معروف دست به زانو گرفتید. قلیلا. ولی کثیرتون اسپانسر و حامی دارید. من موفقیت 100%. پنجره و افقهای آسمانی براتون باز میشن. بدون هیچ پردازشی. زمانم از دست میدید، لایک دارید. آفرین. از وقتتون استفاده میکنید. کائنات چقدر باهاتونن. من نمیگم شاید دلار هستید، نماز، قرآن فلان. نه. شما حقیقتا شهودتون بالاست، دلتون بالاست، ارتباطتون 100%. با خدای رب العالمین خیلی در تنهایی گریه، اشکهای بی صدا برات افتاده. خلوت دلتون و سرتون هم تو لایک خودتونه. یعنی با کسی کاری ندارید. به خاطر همین که شهود و ارتعاشتون هم بالاست، قویاً حاجت روایی براتون افتاده. التماس دعا داریم. پس 100% شهریوری قشنگم برات حاجت روایی افتاده و حاجت در هر مرحله از زندگی، مالی، احساسی، کاری حتما میگیری. درسی، حالا هر چی که هستش به اون نقطه عطفی برمیشه. ولی خارج از کشورم برات دارم میبینم. متوجه چی میگم؟ عزیز دلم عشقی، دلت خیلی. ببین شهریوری تو یه طوری هستی که یکی دلتو گرم کنه بنده امیرش میشی، ولی یکی بر علیه تو باشه زده میشی ازش. متاسفانه علی رغم میلت، ولی همگام به خاطر اینکه زندگیت بگذره کنارش قرار میگیری. قلب تو خیلی میتونه کسی زود تسخیر کنه، ولی هر کی هم نمیتونه با تو کنار بیاد، چون یه تیم خاصی داری. هر کی نمیتونه همگام با تو باشه، هر کی نمیتونه هم گفتگو با تو باشه، گفتمان کنه. تو شخصیت خاصی داری. یعنی باید اون جستجو کنه، سلولای تو رو بشناسه، بیاد جلو و با تو هم زبون بشه و بتونه چیکار کنه، نقطه ضعف تو رو گیر بیاره و اون کار رو انجام بده. برای تو سخته کسی بیاد رسوخ کنه تو قلب تو. به خاطر همین گزینه کاری. هر کیو وارد زندگیت نمی‌کنی. اما من این بشارات رو بهت میگم، اونهایی که در داخل زندگی متعهدی هستن عالی، لایک داره. البته دل شکسته هستید بعضیاتون، ولی ترمیمش میکنید با یه سری کارا. ولی اونایی که پارتنر ندارن و سینگل هستن و یا جدا هستن، یک پا، یک عشق کاملا مستعد و عالی و به دلنشین برای شما به وجود میاد. این رو رد نکنید به توصیه مدیا. این قشنگ همگام با شماست. شک نکن میاد. تا ماه نو اونایی که جدان یا تنها یا حال خوب ندارن، این اتفاق زیبا براشون میفته. خب بریم سراغ دیماهی قشنگم. دیماهی زیبای من، نیت کن عزیز دلم، انشالله اتفاقهای زیبا و برنامه‌های قشنگ. به به.
چقدر زیبا افتاده واسط. ببینیم کائنات، شهود، علوم غریبه برای شما چی پیش بینی کردن عزیز دل من. خب دیماهی عزیزم یه مقدار شاکیه، یه مقدار ناراحته، یه مقدار در خودشه، احساس تنهایی شدید میکنه، به خدا اتصال کرده. متوجه چی میگم؟ افسوس گذشته رو میخواد نخور، خواهشم این افسوس رو نخور، چون گذشته رفته دیگه بر نمیگرده. از یک سری افراد شاکیه، از حتی افراد درونی خانواده، هم خون خودش. یه مقدارم حقیقتا کینه به دل میگیره دیماهی ما چون دلش خیلی شیشه‌ایه، مثل یک بلور شکننده است. ولی عزیز دلم، من همیشه بهت گفتم و خواهم گفت، تو فقط کافیه یه دعایی از ته دل کنی، اصلا زمین و آسمون به هم میدوزن، این اتفاق زیبا برات میفته. الانم یه حاجت روایی برات افتاده، از لحاظ گوارشی، سینه‌ای و هوایی و تنفسی یه مقدار من برات ناراحتی میبینم. دکتر دوا افتاده، رو به بهبودی. البته عزیز من، از کسی مراقبت برات افتاده، دارم میبینم شما با اون دل قشنگتون دارید از یکی مراقبت میکنی. خدا جای حق نشسته، براتون کائنات چرخش عالی دارن، از شما مواظبت میکنن. کائنات سمت چپتون و کائنات سمت راستتون فوق‌العاده هوای شما رو دارن. خوابها چقدر شهودی و قشنگه. خواباتو خواهشم به هیچ کس نگو، چون اگر 100 خواب ببینی 99 تاش راسته. حتما به آب، قرآن و آینه بگو تا درخششش برات چیه؟ در بیاد، روشناییش بیفته. یه عدتون رو دارم میبینم که از لحاظ عشقی میتونستی موفق باشی ولی خودت نخواستی، یا زمانه نخواست، یا اتفاقای درونی منزل نتونست این کار رو برات انجام بده، تدارکاتش دیده نشده. ولی عاقبت به خیری برات افتاده عزیز دلم، جفت شدن برات افتاده و حرفهای قشنگ عشقی برات افتاده. قلبت از یک عشق، از یک خواستن، از یک لاف بسیار خرسند میشه، با نشاط میشه و حال خوب بهت داده میشه. طرفتم عزیز من، چه آقا چه خانوم، اسم متبرکه و امامی هستش. حالا یا 2 اسم است یا اسمش حالت چی؟ امامی هستش. این زندگیت رو شکوفا میکنه. مبارکت باشه عزیز دلم، انشالله اتفاقهای زیبا، قلبت فوق‌العاده است دیماهی قشنگم، انشالله به حول قوه الهی. میریم سراغ خاک. خب خاکای عزیزمون رو گفتیم، خاکای قشنگمون اردیبهشتی، شهری ولی عزیزم و دیماهی قشنگم. اگر لذت بردید، حال خوب بردید، لایک، سابسکرایب و شیر یادتون نره. حتما کامنت بذارید، آیا راضی بودید؟ آیا خرسند بودید؟ مدیا در خدمت شماست. مبارکتون باشه عزیزای دلم. میریم برای بهمن ماهیا، مهر ماهیا، خردادیا، باد عزیز. ببینیم، نیت کن عزیز دلم. بسم الله الرحمن الرحیم. انشالله خیلی خوش باشه عزیز دلم. خب با امید خدا. بله، مهر ماهی قشنگم، چه پول قابل توجهی عزیز دلم برات میاد، از جایی که اصلا تصورشو که نمی کنی. اتفاق قشنگ، امضای معاملاتی داری، یک کاری رو حل و فصل میکنی، حرفی بیهوده خیلی پشت سرته، خیلی چشم تو زندگیته، شمعی روشن افتاده واسط، حاجت روایی، دلت خیلی دریایی و قشنگه، آهت نالت میگیره، نگران نباش. کسی رو به دستان خدا سپردی، بهت بد کرده، یه خانم یا آقاست، حتما مطمئن باش جزاشون رو خواهند دید، نگران نباش. دیدار و ملاقات، فردی که خارج از کشوری یا دور از توه، اشک، ناله و بغل کردن، این اتفاقات تا آخر سال براتون میفته.
متاسفانه مهمای قشنگم یا خودت بیماری یا یه شخص مریضی رو داری، مراقبت کن. من برات دارم میبینم اگر مراقبت نکنی یا حالای بد میاد به وجود، نه اینکه خدای نکره مرگ بگم، نه، ولی به بالا پایینی میفته، ارزش نداره. پس حتما جلوشو بگیر، دکتر برو و رعایت بکن. عزیز دلم، از آقای خبر خوش میشنوی، تلفن برات افتاده. بهمنی قشنگم، بهمنی زیبای من، دری برات باز میشه از جانب الهی. فردی برات اولدرم کرده، صداشو بلند کرده یا تهدید، ارعاب، نمیدونم، یه کار منفی کرده. نه، اون هیچ غلطی نمیتونه بکنه در حیطه کار خانواده است، حتی همسایه باشه. نه، اون هیچ همکاره، هیچ کاری نمیتونه، رئیست باشه. یک تغییرات کاری برات دارم میبینم، پول دستت میاد، الحمدلله یه پسندازی داری میکنی برای انجام یه سرمایه گذاری. متوجهی؟ فکر و ذکر تو یه فرد گرفته، دیدار عشقی داری عزیز دل من، از یک زن خیلی ناراحت هستی اگر آقا هستید، یک دلنگرانی داری، دیدار عشقی گفتم براتون افتاده. نازنین، چقدر از از علی خوشحالی داری. محسن هم افتاده عزیز دلم، محسن حالت تاریکی افتاده، صدای منفی میشنوید، حال خوب نمیگیرید. متوجه چی میگم؟ خبرچین داری، اگر کسی میاد واسطه کاری میشه واسط، زنگ میزنه بهت، مطمئن باشه اگه اخبار کسی میگه، اخبار کسی دیگر هم از شما میگیره و میبره. به یک دوره همی کاری دعوت میشی، اونجا دیگه خودت باید تصمیم میگیری بری یا نری. فعلا ببین یه ذره دلت از حال احوال خونه و زندگی خودت گرفته، یه مقدار سست شدی. متوجه چی میگم؟ ورزش رو یادت نره که ورزش آتیه زندگیته. خردادی عزیزم، یه کار دادگاهی داری، یه ذره کشدار شده از خانواده اطرافیان، یه مقدار دلخوری. نمیدونم چرا اینقدر تو چشم هستی، تو بند ناف تو چشم بودی. خیلی خردادی قشنگم، استعداد، ذکاوت خاصی داری، باهوشی خاصی داری، کارات رصد میشه، حتی تلفنی، شاید دیداری، مثلا حتی همسایت از پنجره. شما تو هیبتی داری یا چطوری بگم، نوع زندگی و به قول معروف استایلی داری که تو چشم هستی، شما رصد میشی، چه آقا چه خانوم، مراقبت کن. ببین خیلی دشمن داری، من چطوری بهت بگم، حتی معذرت میخوام، کسایی که رگ گردن بهت نزدیکن دوست ندارن تو حال خوش داشته باشی، دوست ندارن ببینن تو خوشبختی. متوجه؟ جادو برات افتاده، رک بگم، چون اینجا چرا جادو برات افتاده، یا خودت رفتی آفدی سنگینه، یه مقدار کار بسته است، خودت هم شاید حس کردی. متوجه؟ کسایی که فرزند دارن، خردادیا، بچه‌شون هم یه مقدار گرفتاره، از گرفتاری در میاد عزیز دلم. خودتون یک مقدار ناراحتی، از حال ناراضی هستید، خیلی شکوه، ناله، اصلا اوضاع رو مرتب نمیدونید برای خودتون، از همه بریدید، دوست ندارید کسی رو ببینید، یه حصار، یک زندان برای خودتون درست کردید و خودتون داخل اون کردید، میگید از هر کسی دور باشم بهتره واسم. انشالله که اینطور نباشه. از مهدینام خوشحالی افتاده عزیز دلم، کسایی که دارن. نازنینم از سیاهی در میاد، خبر شادی افتاده براتون. عدد 831 خبرهای بسیار خوشحال کننده براتون افتاده، اما متاسفانه در حال حاضر شما رو، دلتون رو سیاه میبینم، یعنی حال خوبی ندارید. انشالله که اینطور نباشه. بریم ورقاتون رو ببینیم عزیزای دلم. مهری قشنگم، نیت کن نازنین، انشالله اتفاقهای زیبا، کاری مالی، چشمای قشنگتو ببند. به به، من دیگه چی بگم دیگه. خب مهری قشنگم، من اصلا هیچ مشکلی برات نمیبینم، به خدا. سوار بر اسب مرادی. شاید الان بگی من دادگاه دارم، من زندگیم اینطوریه، نه، بهمون میرسه، پاره نمیشه. دادگاه برنده‌ای 100%. خدا با توه. اصلا یک معجزه الهی در زندگی رخ داد میده. زمین و زمان با توه. اتفاقهای زیبا. یک محل امن برای خودت میسازی. اینقدر حالت خوب میشه.
دارم بهت میگم یک کاخ درونی برای خودت میسازی، یک محل استتاری خودت، خیلی مقامت میره بالا، احترام، عزت تو چشم هستی، کار دادگاهی یا معاملاتی هم داری با موفقیت انجام میشه. عزیز دلم شک نکن، پول قابل توجهی هم که در بلوکه بودنه یا رصد نشده یا یوهوییه تا آخر اسفند به حسابت ریخته میشه. آقای خیلی حامیته، اگه دستیار آقایی رو داری، نمیدونم راهکار بهت نشون میده، وکیله، مثلا همدمه، همسفره، همراهه، همکاره، بسیار راهکارهای زیبا بهت میده و با این راهکارهای تو به موفقیت میرسه و تازه حال خوبم به اون آقا میدی و ایشون رو وارد از تاریکی و تلخی خودش نجات میدی. کسایی که پارتنر ندارن 100% موفقیت براشون افتاده، پارتنر دار میشن و اگر کسی در گذشته بوده دوباره برگشته، چون مهرمایی قلبی داره که هیچکی نمیتونه اون رو رها کنه. اگرم بره دوباره پلی بک میشه. متوجه چی میگم؟ چه مرد چه خانم مهری تماما دورشون چیه چرخ میزنن و اون رو سجده میکنن، تعظیم میکنن، چون نیروی ذائقه و داخلی داره که اصلا ارتعاش فوق‌العاده است. به خاطر همین چیه؟ مثل یک آهنربا همه رو جذب میکنه. انشالله موفق باشیم. مهمانی قشنگم بین سراغ بهمن ماهی گلمون، انشالله که اتفاقهای زیبا براش بیفته. بهمن ماهی قشنگم نیت کن نازنین به نام یزدان پاک. به به. خب شما هم نون قلبتون میکنی بهمنی قشنگم. ببین چه کارت زیبایی برات افتاد. به به. بهمنی قشنگم به رویاهایی که به رویاهایی که در دلت، در ذهنت خواهی رسید. اصلا زمین و آسمان و ستارگان در گرد تو میچرخند و تو رو به اون حال خوب میرسونن. اصلا نگران نباش. امپراتوری خاصی برای خودت درست میکنی. دارم بهت میگم اگه الان شبته، روزته و قرقاتی شده، از اون حال بد در میان، حالت خوب میشه. یه زندگی لکچری خوب، امپراتوری عالی فقط هم برای شخص خودت درست میکنی. عالی. نظر و نزورات برات افتاده 100%. این نزورات عالیه، حال خوب دادنه و اتفاقهای زیبا. خانم خیلی دعات میکنه به خاطر اینکه قدمهای خیلی قشنگ برداشتی، کار نیک زیاد انجام میدی، صدقه زیاد بده. تو خیلی تو چشم هستی. از خوبیت نذار سوء استفاده بکنن عزیز دلم. عشقت هم یه ذره ناکام افتاده، انگوش رو هر کی میذاری یا وارد رابطه ازت فقط میخوان سوء استفاده کنن. سوء استفاده. متوجه چی میگم؟ چون ذات خوب بهینه‌ای داری، عقدسیه‌ای داری، میخوان ازت سوء استفاده و تو زود فاصله میگیری. ولی یه چیز بهت بگم، بهت گفتم توی قهوه‌ام اون حال خوبه بهت داده میشه و اون اتفاق زیبایی برات میفته و تو جفت روحی خودش رو پیدا میکنی. اگر الانم داری کسی رو تنبیه میکنی توی رابطه، خوبه، خودش برمیگرده، نگران نباش، خوشحالی برات افتاده. ولی شاید کارت‌های اوراکل جالب افتاده. به تمام روحی، رویاها، به تمام امیال خودت خواهی رسید. شک نکن. دارم بهت میگم حال خوب تا آخر امسال 100%. اتفاقهای زیبا و برنامه‌های قشنگ. خیلی معصومانه داری به افکار و رویاهای خودت فکر میکنی و این اتفاق قشنگی برات میفته. میریم سراغ خرداد ماهی‌های زیبای خودمون. خرداد ماهی‌های شاد. به به. نیت کن عزیزم. خرداد ماهی قشنگه. عزیز دلم، تو مثل یه کوه استواری. هر چقدر تیشن بهت بزنن، بخوان تو رو بریزونن، خرابت کنن و ویرانت کنن، این اتفاق نمیافته. یعنی تو اینقدر هزار الله اکبر خوب مستحکم هستی، هر طرف تو رو بیان حتی ببخشا بمب چند ریشتری هم بزنن، این اتفاق نمیافته. تو صلابت، محکمی و استواری خودتو داری.
به خاطر همین تو چشمی. بارها بهت گفتم زنی خیلی ناحق در زندگی تو کرده، ظاهرا دوست بوده، نقش دوست رو بازی کرده، نقاب داشته، متاسفانه تو متوجه نبودی، آسیبش هم هنوز تا الان برات هستش. اون رو به دستان الهی بسپر. حتی شاید یه عدتونم در رابطه با این زن کار دادگاهی داشته باشه، زیراب زن بوده، ببخشید، چش نداشته موفقیت تو رو ببینه، همیشه پشت، مخصوصا الان پشتت گفتمان داره، حرفای نامربوط داره و دوست داره دور از جون، دور از جون، سرت به تنت نباشه. حالا چه آقا چه خانم، یک زن در حقتون ناحقه کرده، زنی که همش دستش با دعا و جادو و جنبل و ایناست. متوجه چی میگم؟ حواس بده، مراقب باش. من گفتم بهت تو مثل کوهی، در مقابل خدا هم خیلی شاکری. این شکرگزاری، این عملیات کاری ارتباطیت با خدا میتونه از کار باشه، میتونه فنگشویی باشه، درونگرایی باشه، پاکسازی باشه، هر کاری که در این ارتباط انجام میدی مقبول خداست. خداوند فرشته‌هاشو برات میفرسته با مشعل نورانی خودش، راهو برات باز میکنن. تو هیچ وقت زمین نمیخوری. خیلی دوست دارن تو زمین بخوری، ناکام بمونی و شکستن تو رو ببینن. نه، ذهنی خیال باطن. این اتفاق برات نمیفته. عزیزای دلم، بعضیا عزیزشون رو از دست دادن، مثل همسرشون. بعضیا مطلقه شدن، جدا شدن. و به این گروه دارم بهتون میگم نگران نباشید. شما شخص مورد نظر احساسی خودتون رو پیدا میکنید. حتما نگید دیر شده. ببین کائنات داره میچرخه، اون فردی که لایق شماست بذاره جلوتون. شاید کسایی هم بودن به درد شما نمیخورده، پس عجله نکنید، این اتفاق میفته. کسایی هم هستن الان توی سازش نیستن، یعنی زن و شوهرهای رسمی هم دارم میبینم که یه مقدار حال هوای منزل خوب نیستش، الان هم نمیشه و در سالهای آتی یه مقدار مراقبت کنید، یه مقدار من و نیم من بشید، قدی یک دندگیتون بذارید، چون از خواص خرداد یه مقدار اون غرور باحالشه. اون غرور باحال باعث میشه که این از یه سری مسائل کوتاه نیاد و گاهی اوقات واقعا به خودش آسیب برسونه. خودش میدونه چی کار میکنه، حتی پلی بک هم میکنه، به گذشته میبینه در یه سری کارا اگه کوتاه میامده به نفعش بوده، ولی خب دیگه زمان گذشته و از دست رفته. پس حواس بده، محکمتر قدم بردار، حتما ناامید نباش، دور باش از شیاطین، افرادتو بشناس و به همه اعتماد نکن. اتفاقهای فوق‌العاده زیبا برات در راهه. از کارت هم یادت نره عزیز دلم. انشالله اتفاقهای زیبا. حالا اگر خوشت اومده عنصر باد، مهمانی، بهمنی قشنگ، کامنت رو برای من بذار، لایک، سابسکرایب و حتما شیر کن منو، حتما. خب بچه های عزیزم، قشنگای میدیا، یک ریدینگ دیگه به پایان رسید. من براتون میخوام تون ریدینگ های خاص و جذاب و حال خوب براتون بذارم. حتما اگه خوشتون اومد کامنت، لایک، سابسکرایب یادتون نره. انشالله که این انرژی خوب بهتون منتقل میشه. اتفاقهای زیبا، برنامه‌های قشنگ. مدیا رو فراموش نکنید تا یه ریدینگ دیگه و برنامه دیگه و انرژی خوانی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار نگهدارتون.